ارتش اسرائیل با چه روشی تونست با این سرعت از معابر مین مرزی غزه عبور کنه؟ در اصل اونها از هیولایی که در سال 2010 توسط ایالات متحده ساخته شده بود استفاده کردند. خودروی هجومی M1150 که وظیفه اصلیش پاکسازی مسیر نیروهای زرهی و پیاده از مینها، تله‌های انفجاری و سنگرهای دشمنه. شاسی و بدنه M1150 متعلق به تانک آبرامز M1 با توان 1500 اسب بخاره، 12 متر طولشه، با وزن عملیاتی 72 تن و قابلیت حمل 3200 کیلوگرم ماده منفجره C4. روش پاکسازیش به این صورته که ابتدا یک طناب مغناطیسی رو به همراه مقادیری از C4 تا مسافتی حدود 140 متر پرتاب میکنه و با منفجر کردن آن مسیر رو پاکسازی و شروع به شخم زدن میکنه تا نیروهای زرهی و پیاده به راحتی از این مسیر عبور کنند.